تصور کن از سالن تاریک سینما بیرون میای. چشمات هنوز با نور روز سازگار نشده، اما ذهنت کاملا درگیره. کنارت 2 نفر در حال بحث کردنن. هر دو همون فیلم رو دیدن، اما یکی میگه مشکل از سیستمه و اون یکی جواب میده نه، مشکل از خود آدم هاست. و عجیب اینجاست که هر دو دارن راجع به یک فیلم حرف میزنن. سوال این ویدیو از همین جا شروع میشه. چطور ممکنه یک فیلم 2 جهانبینی کاملا متفاوت بسازه؟ و آیا این اختلاف ریشه همون چیزی نیست که ما به اون میگیم نگاه چپ و نگاه راست سیاسی؟ اگه تا پایان این ویدیو همراه من باشی، نه فقط این 2 نگاه رو میفهمی، بلکه بعدش میتونی تشخیص بدی که یک فیلم، یک جمله یا حتی یک رفتار اجتماعی بیشتر از کدوم زاویه دید میاد. بگذار که خیلی ساده و انسانی جلو بریم. نگاه چپ و راست قبل از اینکه سیاست باشن 2 لنز متفاوت برای دیدن جهانن. نگاه چپ مثل یک لنز واید عمل میکنه. قاب رو باز میکنه، فقر، طبقه، نابرابری، سیستم، تاریخ همه رو همزمان میبینه. و نگاه راست شبیه یک لنز تله عمل میکنه. زوم میکنه روی یک انسان، یک انتخابش و روی مسئولیتش. و اینجاست که سینما وارد میشه، نه با شعار، نه با سخنرانی، بلکه با چیزی خیلی قوی تر، تجربه زیسته. کاری میکنه که حسش کنی. سینما تو رو میگذاره وسط ماجرا، در پوست شخصیت ها، و بعد آروم ازت میپرسه حالا بگو تقصیر کی بوده؟ فیلم پراسایت رو با هم ببینیم. اون پله ها، اون اختلاف سطح ها، اون زیرزمین نمناک. بیا با هم وارد دنیای پراسایت بشیم. توی نگاه اول داستان چند آدم فقیر و شاید حریصه، اما بونگ جونگ هو داره حقه ای میزنه. اون آروم آروم نگاهت رو میدزده. نگاهت رو از صورتها میگیره و میبره سمت معماری. خونه ها دیگه دکور نیستن، پله ها استعارن، پنجره ها مرز طبقاتی هن. حالا خودت رو جای اون خانواده بذار. اگه تو توی اون زیرزمین به دنیا اومده بودی، اگه پنجرت رو به دیوار بود، اگر پوستت بوی فقر میداد، انتخابات چقدر آزاد بود. این دقیقاً نگاه چپه، نه به عنوان حکم، بلکه به عنوان یک سوال. حالا بریم به دنیای فیلم No Country for Old Men. اینجا خبری از تحلیل طبقاتی نیست. نه سیستم توضیح داده میشه، نه جامعه. جهان سرده، بیرحمه و بی‌تفاوت. شخصیت ها تنها هستن و باید خودشون با این جهان کنار بیان. کلانتر پیر دنبال نظمی میگرده که دیگه وجود نداره. فیلم به تو وعده اصلاح دنیا رو نمیده. میگه دنیا همینی که هست، حالا بگو تو با اون چه میکنی؟ این نگاه راسته. تأکید بر مسئولیت فردی، حتی در جهانی ناعادلانه. و این سوال مهم برای ما پیش میاد: اگر دنیا خرابه، باید اون رو درست کنیم یا خودمون رو؟ دانیل بلیک، فیلمی که فریاد نمیزنه اما خفت میکنه. دانیل آدم بدی نیست، تنبل نیست، بی اخلاق هم نیست، اما سیستم اون رو نمیبینه. اون فقط یک پرونده است، یک شماره است. اینجا فیلم آروم توی گوشت زمزمه میکنه: حتی اگر انسان خوبی باشی، در یک ساختار بیمار ممکنه نابود بشی. نگاه چپ دوباره خودش رو نشون میده: شکست فردی همیشه شکست اخلاقی نیست. آخرین باری که کسی رو قضاوت کردی، اول به چی فکر کردی؟ به شخصیتش یا به شرایطش؟ یه نگاهی بندازیم به فیلم گران تورینو.
فیلمی که مسیر رو عوض میکنه. اینجا نجات از اصلاح سیستم نمیاد، از یک تصمیم شخصی میاد. شخصیت اصلی پر از نقصه، اما فیلم میگه اخلاق از فرد شروع میشه، نه از قانون، نه از سیستم و نه از دولت. این نگاه راسته، سختگیر اما شفاف. حالا همه چیز رو جمع کنیم، خیلی ساده. نگاه چپ میگه اگر ساختارها انسانی تر شوند، آدمها هم انسانی تر رفتار میکنند. نگاه راست میگه اگر آدمها مسئول تر شوند، جامعه هم بهتر میشود. و سینما کاری میکنه که این دو نگاه رو به طور کامل حس کنی، نه اینکه فقط با کلماتش روبرو باشی، اون رو کامل بتونی درک بکنی و تجربهش کنی. حالا لحظه‌ای با هم درنگ کنیم. به آخرین باری فکر کن که کسی رو قضاوت کردی، راننده‌ای که قانون شکنی کرد، همکاری که کمکاری کرد، یا جوانی که اعتراض کرده. اولین فکرت چی بوده؟ چرا اینطور شد؟ یا اینکه این چه آدم خودخواهیه؟ پاسخ تو دقیقاً پنجره‌ایه که از اون به جهان نگاه میکنی و لنزیه که برای دیدن جهان اون رو انتخاب کردی. و این تازه شروع ماجراست. توی اپیزود دوم میریم سراغ فیلم هایی که این دو نگاه رو با هم تلفیق میکنن، جایی که چپ و راست هر دو به چالش کشیده میشن، جایی که پاسخها دیگه راحت نیست. اگر این ویدیو برات مفید بود، این بار که فیلمی رو دیدی به واکنش خودت دقت کن. دلت برای کی میسوزه؟ برای کی احساس تأسف میکنی یا نگران میشی؟ برای یک انسان یا یک سیستم که هزاران انسان رو درگیر میکنه؟ این پاسخ ساده راز نگاه تو به جهان پیرامونته. منتظر نظراتتون هستم. من احمد هستم و اینجا سینمالوژیه.